یو ببین کی اومده داداش. خجالت بکش از رو برو. سلام برابر، خیلی خوش اومدیم به این ویدیو. امروز اومدیم سم ایرانی ریاکشن بریم و صحبت کنیم در موردش، ریاکشن بهشون بریم. ویدیو چند روز پیش در مورد ویدیوها بود که ویدیوهایی که خیلی وایرال شد. در مورد این ویدیو عکسی که واقعا عکساشون هم سم از میما پارسال گرفته تا میمای جدید، اصلا هرچی بگم براتون کمه. لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره. بریم سراغ ویدیو. خب آقا میریم سراغ میم اول. دقیقا همون چیزی که ازش میترسیدم. چیه؟ اسکلت اسکلت هم میشه. اسکلت عجیب بود. آقا بریم سراغ میم دوم. من بعد از دیدن سوسک بالدار تو اتاقم اجدادم که با دست خالی ببر میکشتن در حال تماشا کردن خدا وکیلی سم. اگه واقعا سوسک بالدار خیلی، یعنی چیز اتفاق بیفته خیلی انه اصلا میپره. اصلا بالدارم نباشه انه، ولی بالدار باشه دیگه یعنی سوپره اصلا. واقعا چی گفتم؟ بریم سراغ میم بعدی. مختاره. ابو اسحاق رتبه کنکورت رو چه شد؟ کیان شرایط استخدام اسدم البته ببین میخونه باهاشا. قشنگ ناکنی عکسه باهاش همخونه یارو دستشو اصلا ببین درد فوجانی. و خب میم بعدی. خوردن آب از لیوان دهنی رفیقت که چندین سال میشناسیش. لیسیدن دختری که چند هفته است میشناسیش. واقعا به این موضوع باور دارم. خب من که خودم رفیق چیزی ندارم، بدبختم دیگه. ولی خدا وکیلی اینو تأکید میکنم و باور دارم بهش که واقعا حقیقت داره و همین هست و باید با حقیقت روبرو شد دیگه. میم سمی بعدی. معلم از تکالیفتون عکس برید اونایی که آیفون آیفون دارن. والا من ندیدم یه همچی کسی عکسو بگیره. میم زیاد جالبی نبود. میم بعدی رو بریم ببینیم چه. بچه هایی که به چپشون هم نیست، معلمی که داره بچه ها رو نصیحت میکنه. باور دارم بهش. خود سلام علیکم. چون معلم واقعا کسی نیست که بخواد کسی رو نصیحت کنه، چون خودش جایگاهش معلومه که آقا زندگی درست حسابی نداره، زندگی مثلا خوب و خفنی نداره که بخوای بقیه رو، مخصوصا بچه ها رو بخوای نصیحت کنی که دیگه کلا اوت هست. اصلا واقعا حق بود. این میم حق بود، هم خنده‌دار بود، هم حق بود. خب بریم سراغ میم دوم. انرژی من 7 ساله 8 صبح تو مدرسه در حالی که شب قبل فقط 5 ساعت خوابیدم. انرژی الان 21 ساله در تمام ساعات روز. نه البته فان هست، فان خفن خوفون هست ولی چه میدونم زیاد جالب نبود. وقتی غذا لای دندونم گیر کرده، زبونم که جای دقیق غذا گیر کرده رو میدونه، انگشتم که بخواد بریده. آقا ببین واقعا همینه. واقعا آقا بارها شده من یه تیکه از غذا مثلا خوردم تموم شده، مثلا لای دندونم گیر کرده، هی با زبونم میزدم آقا پیدا نمیشه. حتی با انگشتم میاد بعدم که با زبون پیدا نمیشه. اصلا ببین احساسش میکنم ولی نمیشه. آخر سر میرم تو مثلا آینه و خلال دندون و یه همچین چیزایی، آخر سر میتونم درش بیارم، وگرنه بدون آینه اصلا نمیتونم واقعا. اینقدر درگیر میکنه ذهنتونو. این سراغ میم میم بعدی. باید اطلاعات عمومیت بالا باشه تا بفهمید چای نبات مادر بزرگا چای نبات پدر بزرگا. حتی ببین قبول داره واقعا این واسه مادر پدرم چیز میشه، قبول میشه، یعنی فقط مادر بزرگ پدر بزرگ نیست، ولی مخصوص مادر بزرگ پدر بزرگ هست.
مادر و پدرم میشه و واقعا دارو میریزن، رویا میریزن، نمیدونم نفرین چی میریزن، واقعا چی میریزین؟ اگه یه مادر پدر این ویدیو رو میبین. تو تلگرام محمد تیز تایپرم، علی کینگ لشم. توی شاد محمد صادق علی آبادی 12 انصادی، علی اکبر و محمد صادق 11 یازی. وای پسر چقدر حق بودید، میم خیلی حق بود. یعنی انصافا از چی گفتم، حق تر از این میم نیده بودم واقعا. یعنی حقیقت ها یارو مثلا میزنه پسر گنگ یا لش فلان. من که تو این گوچه چطور برده مثلا تو هم میما معلوم میشه دیگه. سراغ این بعدی بابام باز دیشب تا صبح بیدار بودی؟ من نه. چطور مگه؟ خدا وکیلی خیلی زایه است. بگم مثلا چشات قرمز و اینا بعد بگی من تا صبح بیدار نبودم. من سرویس زایه است چشات. بعدی برو بریم سراغش. اون چیزه رو بیارو برام. چیزه دیگه چیه؟ همون چیزه دیگه باید حتما بگم کجاست، خودت بگه. من چه بخورم، چی برایت بیارم؟ یه چیز رو نمیتونی پیدا کنی. من همسرم تو بودم 2 تا بچه داشتم. بوف سمنه و خیلی هم دیسبک بودین. وقتی یه خانوم تو خیابون من اشاره میکرد و به بچهش میگفت نگاه این نیلی کن، قیافه من 14 ساله. واقعا حق بود. مریض من میترسم این اولین جراحیمه. دکتر چه تفاهمی؟ من اولین جراحیمه. مریض یارو اگه برینه رو بدن چیز خراب کنه یارو رو چی؟ یعنی چی واقعا؟ آخرین ضربه رو به باس میزنی جونش تموم میشه. جونش دوباره وای حاجی واقعا این تو بازی هستن، این قولای مرحله آخر هستن. یارو رو میزنی میمیره، یهو آپدیت میشه از قبلی اصلا یه دونه هست به اندازه 3 تا قول. اصلا خجالت بکش، رو بالا انتوهنه واقعا. بعدی آخ جون نت نامحدود گرفتم برم فیلم دانلود کنم، حافظه داخلی شما. واقعا خیلی هرسی هست این ویدیو چیه؟ عکس میمه بعدی آخر روزنامه که میگن اینه این زنه؟ البته خوبه، بدن سالم. این پسرها چی ولش کن، این نداره فکر کنم. این سم بعدی رو بریم ببینیم. خب راننده سب وقتی سوارم میکنه، راننده سب وقتی میفهم آنلاین تجربهش کردم آقا. حتی تا لستم سوار نشد ولی مثلا کسایی که گفتن اتفاق براشون افتاده. این واقعا حقه. خب چون آنلاین پرداخت بشه به حساب اون یارو اسنپیه نمیره، به مثلا حالا رئیسش و مدیرش حالا هر کی کرد بعد از طریق اون میره. ولی اگه نقدی پرداخت کنه میره واسه تو جیب طرف دیگه. اینجوری در همین هرسیه. بعدی داداش معلم آخر هفته دانش آموزان کلاس تقویتی. وای چی فاک توش ببین اصلا واسم اتفاق نیفتاده ولی کسایی بودن که رفتن حالا بنده خدا، ولی خیلی حسه. و آخر هفته میخوای اشغال همه مثلا پنجشنبه. خب پنجشنبه آقا صبح ساعت 10 صبح مثلا بیاین نمیدونم که آخه چی بگم بابا، فوشم بگیم آخه نمیخوام بی‌احترامی میکنم. آخه اصلا دوست ندارم به کسی بی‌احترامی میکنم. سراغ میمه بعدی بابا اینجوری بهتریم. تیپیکال رابطه ها بعد از کات وقتی با من طبیعیه. خب یعنی من خودم قاطعانه درکش با اینکه نداشتم، من چون هیچی ندارم. وقتی با توه تمام تمرکزش و فکر و هر چیزی که هست با توه، ولی وقتی که جدا میشه اهمیت میده به خودش و این یه چیز طبیعی هم هست واقعا. بری سراغ میمه بعدی. خود بازی
عکس روی قاب بازی ها قدیم. حاجی واقعا من اینو خیلی درک میکنم. یارو یه بازی میذاره عکس بک‌گراند نمیده لوگو بازیش خفن خوفه 20 بعد میره تو بازی اصلا اون چیزی که تو عکس بود اصلا این نیست، شرت و پرت هستن. ولی حق بود، واقعا حق بود. روزهای سه‌شنبه برای فورتنایت پلیرها آپدیت دادم بازی. روزهای سه‌شنبه برای من قشنگ بود. میمه بعدی بعد از 12 ساعت کارت اومدن برم ببینم توییتر چه خبره. سخت‌تر از کارت اومدن شونه کردن موهای شد. خب بچه به پایان ویدیو رسیدیم. اگه ویدیو خوش اومد لطفاً سابسکرایب کنید، لایک و کامنت فراموش نشه. نظرتون حتما توی کامنت ها واسم بنویسید، نظرتون رو بگید، خوشتون نیومد دوانش ویدیو بسازم. خیلی دوستتون دارم. لینک چنل اینستاگرام این بالا میاد تو کپشنم میذارم حتما. خیلی دوستتون دارم. دوباره میگم فعلا تا ویدیو بعدی میبینمتون. فعلا پیس اوت.